ادب بر مردم سرافراز ایرانی. دیدی ای دوست که با اهل محبت چه کنم، یا خودش سوزد و یا خانهش آتش بکشد. حال که رژیم برای تقویت و تضمین حاکمیت خود با اتخاذ سیاست‌های مدورانه در جهت نور نگه داشتن و جدایی اخشار جامعه یکدیگر تلاش وافری در درازای عمر 33 ساله خود انجام داده است تا مردم بر حسب منافع شخصیشان بیندیشند و فردگرا باشند و هر کس به نحوی برای احقاق حق و آزادی و اعتراض قد علم کند، فوراً مارک نوکر استکبار آمریکا و ضد انقلاب و مخل امنیت و تبلیغ علیه نظام معرفی و روانی زندان یا سرکوب می شود. تا پیوندی در جامعه برای اعتراض به جنایات رژیم در جامعه شکل نگیرد. زمانی که روز جهانی کارگر و روز معلم به هم پیوند خورد و این دو قشر زحمتکش برای تحقق خواسته های خود و پیوستن در خیابان به هم را داشتند، تعداد زیادی از عزیزان در سراسر کشور دستگیر و راهی سیاست‌های نظام فاسد شدند. تا جلوی اتحاد و یکپارچگی اعتراض اقشار جامعه را سد نمایند. در این راستا برای این یافتن همدلی، اتحاد و فریاد برای یکدیگر و به فیل در آمدن آن و سب در بستر تاریخ، انسانهای با رسالت قهرمانانه اقدامی کنند و برای مبارزه با دیکتاتور به استبداد دینی سکوت بشکنند و وارد میدان شوند. یکی از این قهرمانان ملی معلم پاکنهاد اسماعیل عبدی که سالها در دفاع از حقوق قشر زحمتکش عنوان یکی از اعضای سندیکای معلمان در سیاهچال رژیم تحمل کیفر می کند و در اسارت هارون رشید برای احقاق حق و دستگیری معلمان و کارگران عزیز و آزادی اعتصاب کرده است. در این چنین حالتی پیروان نمود تفکر راستی نمی توانند ساکت بمانند. باید کاوه‌وار به میدان آمده به درفش کامیانی برافراشت و تا به ضحاک تاریخ پیروز شد. عنوان پدر جانباختی راه میهن پویا بختیاری که خود به جرم دادخواهی و اعتراض به کشتار جنایت آبان ماه 98 در اسارت ضحاک میباشند، جهد همدلی و حمایت به دفاع از خواسته برحق مشروع و قانونی در ایران بین اعتصاب میپیوندم و عواقب بعدی آن بر عهده رژیم جمهوری اسلامی است. منوچهر بختیاری پدر جان باخته راه میهن، دبیر جنبش دادخواهی ملت ایران، زندان مرکزی که